حکایت عشاق. چنین دارم از پیر داننده یاد که شوریده‌ای سر به صحرا نهاد. پدر در فراقش نخورد و نخفت، پسر را ملامت بکردند و گفت: از آن گه که یارم کس خیش خواند، دگر با کسم آشنایی نماند. به حقش که تا حق جمالم نمود، دگر هر چه دیدم خیالم نمود. نشد گم که روی از خلایق بتافت، که گم کرده خیش را باز یافت. پراکندگانند زیر فلک، که هم دد توان خواندشان هم ملک. زیاد ملک چون ملک نارمند، شب و روز چون دد ز مردم رمند. قوی بازوانند و کوتاه دست، خردمند شیدا و هوشیار مست. گه آسوده در گوشه خرق دوز، گه آشفته در مجلسی خرق سوز. نه سودای خودشان نه پروای کس، نه در کنج توحیدشان جای کس. پریشیده عقل و پراکنده هوش، ز قول نصیحتگر آکنده گوش. به دریا نخواهد شدن بد غریق، سمندر چه داند عذاب الحریق. تهیدست مردان پرحوصله، بیابان نوردان بی قافله. ندارند چشم از خلایق پسند، که ایشان پسندیده ی حق بسند. عزیزان پوشیده از چشم خلق، نزون نارداران پوشیده دلق. پر از میوه و سایه‌ور چون رزند، نه چون ما سیه‌کار و ازرق رزند. به خود سر فرو برده همچون صدف، نمانند دریا برآورده کف. نه مردم همین استخوانند و پوست، نه هر صورتی جان معنی دروست. نه سلطان خریدار هر بنده ایست، نه در زیر هر جنده ای زنده ایست. اگر جاوله هر قطره ای دور شدی، چو خرمهره بازار از او پر شدی. چو قاضی به خود بر نبندند پای، که محکم رود پای چوبین زجای. حریفان خلوت سرای الست، به یک جرعه تا نفخه سور مست. چو قاضی به خود بر نبندند پای، که محکم رود پای چوبین زجای. حریفان خلوت سرای الست، به یک جرعه تا نفخه سور مست. به تیغ از غرض بر نگیرند چنگ، که پرهیز و عشق آبگینست و سنگ.